به نام خدای مهربان. سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. میخوایم بریم یه تحلیل دیگه داشته باشیم در مورد برون‌فکنی هایی که دوستان ارسال کردن. من یه آیدی هم گذاشتم که کسی خواست به صورت صوتی یا تصویری هم تجربهش رو بگه. خب خیلی به نظرم بهتره. حالا فعلا کسی همه متنی فرستادن و منم حالا فعلا متنی رو میگم، ولی اگر کسی اینجوری بذاره، یعنی به صورت صوتی و تصویری هم بفرسته، ما حالا تصویرش رو شاید از خود نشون داده بشه، ولی خب به صورت صوتی بهتره. به صورت صوتی هم میتونیم پخش کنیم و بعدش هم برای دوستان تحلیلش بکنیم، ولی خب حالا فعلا اینجوری دوستان راحت ترن، من همینجوری میذارم. اگر هم کسی خواست در مورد برون فکنیش یا در مورد 6 و سوم مسائل برون فکنی مشاوره خصوصی با خود من داشته باشه، چون خیلیاتون پیام داده بودین، من اونم آیدیشو گذاشتم خدمتتون، یعنی به همون آیدی که پیام بدید من حالا راهنماییتون میکنم. خب بریم ببینیم که تجربه این دوست عزیزمون به چه شکله. خب این تجربه رو آماهان فرستاده که از همراهی همیشگی کانالم هست و نوشتن که سلام استاد، خسته نباشید. سلام، شما خسته نباشید. تجربه برون فکنی خودم رو خواستم بهتون بگم. استاد، من اول وارد رویای شفاف شدم که کاملا آگاهی داشتم که خوابم وارد که آگاهی داشتم که خوابم وارد آگاهی داشته که خواب بوده. وارد اتاق خودم شدم، در اتاق رو بستم، ناس و فلق خوندم و بسم الله گفتم و تصمیم گرفتم در رویای شفاف برون فکنی کنم. خب تا اینجاش متوجه شدید چی؟ شما یه بار از اول تا آخر میکنم، خیلی کوتاه هم هست ولی خیلی اتفاقات جالبی افتاده که حالا واقعا خوبه که براتون تحلیل کنم. میگه که من وارد رویای شفاف شدم. یعنی چی؟ یعنی منظورش بود که میدونست خوابه ولی آگاهی داشت، که کاملا آگاهی داشتم که خوابم وارد اتاق خودم شدم، در اتاق رو بستم، ناس و فلق خوندم. یعنی به همون حالت رویا شفاف خودش وارد اتاق خودش میشه، تو خونهشون در رو میبنده و سورای ناس و فلق بخونه و بسم الله هم میگه و تصمیم گرفتم در رویای شفاف برون فکنی کنم. یعنی توی همون حالت خواب آگاهانه که بوده، چون آگاهی بالاخره 100% نیست دیگه، اصلا فکر میکنه حالت عادی بیداری خودش تصمیم میگیره برون فکنی کنه. که مثلا یه موقعی میشه شما توی خواب آگاه ممکنه یه بخوای تمرین برون فکنی کنی، میدونی چی میگم؟ در واقع خودش توی برون فکنی هم و حالا انقدر آگاهی نداشته، تصمیم گرفته که مثلا توی رویای شفاف برون فکنی کنه. میشه خیلی موقع میشه. من خودم هم اینجوری بودم، مثلا در یه جایی که بودم، مثلا وسط خواب شفاف که بودم، وسط رویاویی که بودم، یهو مثلا این کالبدم در می اومد. یعنی خودم تصمیم گرفتم برون فکنی کنم، کالبد خودم رو در می آوردم از تو جسمم و خیلی اتفاق جالبی بود. خب گفته که و تصمیم گرفتم رویا شفاف برون فکنی کنم. دراز کشیدم که یک دفعه مثل این که یه آدم خودشو از بالا پایین بندازه، خودم از پایین به بالا انداختم و مثل موشک کشیده شدم به سمت بالا. ببین وقتی که به سمت بالا، این اتفاق خیلی میفته وقتی خصوصا تمرینای برون فکنی که بکنی، توی حتی لایه‌های موازی هم که بخوای برون فکنی کنی، یعنی حتی جسم در واقع جسم انرژتیکت، یعنی کالبد انرژیاییت توی اون حالت هم برون فکنی میکنه. خب یعنی توی اون بود، نه فقط از جسم، تو اون بودم مثلا این دوره برون فکنی میکنه. چرا؟ چون چندین کالبد داریم ما، یعنی هر کالبد ما خودش چند کالبد زیر مجموعه داره که اصلا یه حدیث داره میگه، میگن یه بار امام علی رو توی 49 نقطه مختلف همزمان دیدن و اینجوری نیست که ما فقط 7 کالبد داشته باشیم. کالبد زیر مجموعه اون کالبد دوباره برون فکنی میکنه. متوجه شدید؟ البته بازم بستگی داره به اینکه اون سطح ارتعاشی که میخوای بری چی باشه، که اگر بالاتر باشه معمولا مثلا یعنی یه کالبد دیگه درگیر میشه، مثلا یعنی کالبد کیهانی میاد بالا، به کالبد روحانی میاد بالا. حالا بسته به سطح فرکانس داره، یا مثلا کالبد قلب شاید چطور قلب میزنه بالا. خب ببین اینم که اینو خواستم بهتون بگم. ببین اینی که یهویی پرت شدی، این به خاطر کانال انرژی مرکزی بدنته.
قوی شده بود، یعنی توش انرژی تجمع پیدا کرده بود، بهش میگن سوشومنا. خب سوشومنا توی برون فکر وقتی فعال میشه اینجوریه، پرت میکنه بالا، انگار که یهو یه چیزی خورده دادن بالا. و توی این پرت شدن به بالا شما تغییر لایه هم میدی. یعنی وقتی مثلا اوضاع عادی میشه یهو این لایه عوض شد، این عوض. و سوشومنا توی زمینه خیلی بهت کمک میکنه. حتما داشتی تمرینات میکردی، حتما داشتی سطح انرژی خود تو چاکرات بالا بردی که به چاکر بخشید به ستون انرژی مرکزیت، یعنی قوی شده، تونسته پرتت کنن. خب من مثل موشک کشیده شدم به سمت بالا، همه جا طلایی بود و واقعا نمیتونم اندازه بگم، بی نهایت همه جا طلایی و زیبا بود. و بعدش از در اتاق با اختیار رد شدم، همه رنگ ها زنده بودن، انگار خیلی حس خوب بود. خب ببین طلایی که یعنی ببین بعد که پرت شده ام، همزمان تغییر لایه هم داده. خب طلایی هم که دیدی به خاطر فرکانس بالا، طلایی فرکانسش خیلی بالاست. ببین دوستان توی برون فکنی یا مثلا توی خوابهای شفاف، خب هر تو آگاهانه یا خواب شفاف، رنگ ها معنای خاصی دارن. خب بیشتر نشون دهنده های انرژی هم. انرژی محیط. خب تو گفتی من رنگ طلایی خیلی زیبا دیدم. طلایی مال فرکانس های خیلی بالاتر از فیزیکیه. خب مال لایه هایی که معمولا بین نور خالص و لایه های آستراله، یعنی لایه آسترال رو به بالاییه، نمیگم خیلی خفن ولی رو به بالاییه و خیلی خوبیه. و حالا بریم ادامهش بخونیم. و من مادرم رو همه نور طلایی همه جا وجود داشت و من مادرم رو در حال نماز خواندن دیدم و بعد تصمیم گرفتم به بدنم برگردم. آره ببین گفتی که مادرم رو توی اون لایه در حال نماز خوندن دیدم، احتمال خیلی بالایی هست. ببین نماز ما وقتی میخونیم یا عبادت، حالا هر کی دین خودش وقتی داره عبادت خدای یکتا رو انجام میده، همون الله که حالا ما مسلمان میگیم، ستون نوری ایجاد میشه. ستون نوری که ایجاد میشه خیلی موقع میبینید مثلا تو گروه فکرین دارید میبینید یه سری خونه ها مثلا میبینید یه ستون نوری دارن، بعضیشون سفید، بعضیشون طلایی، بعضیشون بین سفید طلایی، مثل ستون نوری تو آسمون رفته. کسایی هستن که خیلی خالصانه و زیاد مثلا نماز میخونن یا نمازشون خیلی اخلاص و حضور قلب خاص دارن، این ستون نوری تشکیل میشه. و حالا توی اون فکر شاید ستون نوری رو ندیده باشی، خب ولی در واقع اونم بوده، حالا شاید هنوز اون فرکانس نرسیده بودی. و علت این که طلایی هم بوده همه جا به خاطر حتی نماز مادرت هم امکان داشته که بوده، یعنی شما به صورت خانوادگی توی لایه آسترال انگار با هم بودید، توجه شدی. و به خاطر این تاثیر قشنگ نماز رو هم دیدی. و وقتی کسی حتی تو دنیای فیزیکی هم نماز می‌خونه توی تمام لایه ها متوجه میشن. خب تمام لایه ها اون انرژیش پخش میشه. اصلا فکر چجوری موجودات ماورایی مثلا میفهمن شما نمازخون هستی یا مثلا نیستید. خب یه سریش از روی حاله های بدنتون و جنس انرژیتون، یه سری دیگه هم از اون اثرات اون انرژیاییه که تو اون بودها پخش شده، از اونها میفهمم که مثلا اینجا یکی هست که توی این خونه مثلا ذکریه، یکی هست که توی این خونه مثلا خیلی مهربانی میکنه، یکی هست توی این خونه اهل عبادت، خصوصا عبادت ذکرها اینا خیلی نشون دارن، قشنگ یه معناهای خاصی ایجاد میکنن، انرژی های خاصی ایجاد میکنن و موجودات ماورایی این مسائل رو متوجه میشن. و بعد تصمیم گرفتم به بدنم برگردم و برگشتم. یه اینو که دیده بعد تصمیم گرفته که به بدنش برگرده و برگشتم که یک دفعه بیدار شدم در خواب. یه لایه به لایه شده بود. اصطلاحا میگن حلقه بیداری کذاب، بیداری کاذب حلقه بیداری کاذب. خب شما مثلا بیدار میشی دوباره توی کاربن دیگه هستی، دوباره بیدار میشه. من هفته پیشم یه تجربه برام پیش اومده بود، دوباره بیدار میشی، حتی یه بار ممکن تا 3 بار برات پیش بیاد، 3 4 بار برات پیش بیاد. بعد که یک دفعه بیدار شدم در خواب و داستان رو برای خانواده تعریف کردم. تو خواب داستان رو برای خانوادهش تعریف کرده که من مثلا هر چیزی دیدم. تو خواب بود اونا هم یا کالبدهای
خانوادت بودن یا همزاد مادر و پدرت و خانوادت؟ برای خانواده که دوباره بیدار شدم. یعنی استاد من اول از لایه رویابینی کالبد آسترال خودم رو فعال کردم و بعد که تو خواب بیدار شدم برگشتم به لایه رویابینی و بعد دوباره بیدار شدم و به لایه دنیای انسانی برگشتم. ام، آره ببین، تو اول وارد یه لایه شدی که خب خیلی نزدیک بود به دنیای فیزیکی، خب که همون حالت حالا رویابینی که گفتی، همون خواب آگاهانه که گفتی، اون خیلی فرکانسی اون جهان خیلی نزدیک بود به همین دنیای انسانی خود. و معمولا خانواده ها مثلا من آره فیلم هم 4 روز پیش بود، یه رویابینی، البته رویابینی آگاهانه بود، اون فکنی نبود، اون فکنی هم غیر آگاهانه بود. مثلا با خانواده هم یه جا بودم که همون یه پونه دیگه با خانواده یه جا بودیم. خیلی موقع پیش میاد چون با خانواده ما هم زندگی میکنید دیگه. اونا هم کاربرداشون یا همزاداشون هم همزاداتون هم با هم دیگه پروسه مشن و اوکی و با هم دیگه هستید. تو اول وارد اون لایه شدی و بعد اومدی یه رایه، بعد دوباره بیدار شدی. خب در واقع ببخشید، اول تو اون لایه بودی، بعد که اون ناس و فلقا رو خوندی، یعنی خودت یه ذکری گفتی که خودت آستانه ورود به فرکانس های بالاتر بر خودت ایجاد کردی. خب و بعد خاصی برون فکنی کنی و این دفعه خاصی برون فکنی به پشتوانه همون ذکری که تو اون حالت گفتی و نمازی که اون در واقع همزاد مادرت به کالبد مادرت داشت میخوند، تونستی هرچی به اون لایه طلایی رنگ، لایه نیست هر کسی بتونه بره. خب یه اتفاقی بوده، یعنی یه جوری لطف خدا بوده که وارد اون لایه شدی و اون صحنه رو گفتی پیرم تمزی بود. چون حالت اصلا یه حالتیه که واقعا اصلا حس زمان و مکان میری، لذت خیلی عمیقیه تو اون لایه، یک لایه که همه چی طلاییه. انشالله که آدم تجربه کنن. و دیگه بعدش هم که داشتی برمیگشتی، یعنی به خاطر این بود که اون لایه رو احتمالا با یک کالبد دیگه مجبور بود که با یک کالبد دیگه در واقع رو برون فکنی کنه و اینا همه رو داشت فرشته نگهبان رو داشت تعظیم میکرد. احتمالا حدسی که من میزنم شاید با کالبد روحانیت بوده. یه دفعه سوم، یه دفعه دومی که برون فکنی کردی و به خاطر همینم مجبور شدی دوبار برگردی، یعنی دوبار بیدار بشی، یعنی 2 تا کالبد آگاهی جابجا بشه تا بتونی برگردی به لایه انسانی. و به دنیای انسانی بازگشتم. لطفا تحلیل کنید و آره تموم شد. تجربهش کوتاه بود ولی جالب بود. خب نشون میده که داره خوب روی انرژی خودش کار میکنه و اون سوشونای قوی که من دیدم نشون میده که داره انرژی خوبی رو جذب میکنه، داره روش کار میکنه. پرت شدن خودش خیلی ارزش و دوست داشتم که این تجربه رو براتون تعریف کنم. هرچند اتفاقات خیلی خاصی نیفتاد ولی چند تا مورد داشت که خصوصا اون پرت شدن و کسایی که رو شکل‌هاشون کار میکنن خیلی تجربه میکنن. ولی بعد از یه مدت حتی برون فکنی میکنی، برون فکنی هم مثلا توی لایه دیگه ای ولی آگاهانه پرت میشی. یعنی اینجوری نیست که مثلا همین از این دنیا پرت بشی و بالایی به سمت بالا برون فکنی کنی، نه توی لایه دیگه ای. و این قضیه بر خود من خیلی اوایل اتفاق میافتاد و به این ترتیب بود. خیلی ممنونم. انشاءالله که در پناه خداوند نور و صفا باشید و تجربهتون حالا در مورد برون فکنی در مورد چشم سوم بفرستید و تعریفش کنیم که برای دوستان انشاءالله مفید باشه. ممنونم از حمایت هاتون دوستان. لطفا یادتون نره لایک، نمیدونم کامنت نیستا کمک میکنه که کانال بیشتر دیده بشه و منم انگیزه و انرژی بیشتری بگیرم. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی، 100 دفتر نشاید گفت از حال مشتاق. انشاءالله در پناه خداوند نور و صفا باشید. فعلا خدا نگهدارتون.